سرزمین راز. گویی تو راز ابدی هستی که در نهان آینده نیز بویی از بودنت به مشام نمی رسد. ای سرزمین ما، ای سرزمین راز، تو در ابدیت خیش ماندگارید و در اوان طلوع هستی ظهور کردید. هرچند به راز رموز بدل شده اید، اما در پرتو هر نور درخشنده و در طنین هر صدا شکل و شمایل تو دیده را تسخیر می کنند. هنگامی که رودهای خروشان از بلندای کوههای سر به فلک کشیده خود را چون عاشقی به سوی دامن کوه میکشند و موج زنان به آغوش دریا میپیوندند، منظره تو و آهنگ همیشه‌ای تو به گوش طبیعت میرسد. در سرشت گلوله‌های برف زمستانی تو زنده و جاوید جلوه‌گر می نمایید. در هیاهوی بدخواهان روزگار ای سرزمین و خاک آینده ما، تو قله رفعت و بلند هستید که هرگز تسلیم شدن را نمی شناسید و بر بودن خویش اتکا می‌ورزید. ای سرزمین راز، گویی تو راز ابدی هستی که در نهان آینده نیز بویی از بودنت به مشام نمی‌رسد. ای خاک ما، ای سرزمین، ای خاک ما، ای سرزمین،